خواهیم، بعدش هم اون مطالب وحدت وجود. بینندگان محترم، این کتاب شریف حدیقة الشیعه هست. حدیقة الشیعه مرحوم مقدس اردبیلی رضوان الله علیه. حدیقة الشیعه تألیف فقیه و محقق ربانی و دانشمند بزرگ شیعه احمد بن محمد معروف به مقدس اردبیلی. ولی این کتاب چاپ انتشارات گولی تهران می باشد. در اینجا بینندگان عزیز بعضی از روایات را من برای شما نشان می دهم که ایشان روایت کردن. حالا اگر کسی اشکال بکنه که نسبت این کتاب به محقق اردبیلی مقدس اردبیلی متنازع فیه هست، جواب اون را عن قریب می دهیم. بینندگان محترم ملاحظه بفرمایید. کتاب مرحوم مقدس اردبیلی صفحه 607 حدیث در مذمت شیعه. ایشان می‌فرماید و آن حدیث این است، که ابن حمزه و سید مرتضای رازی از شیخ مفید علیهما الرحمه به واسطه نقل کردند که او به سند خود نقل نموده از محمد ابن الحسین ابن ابی الخطاب که از خواص اصحاب چند امام معصوم است که او گفت کنتو محمد ابن الحسین ابن ابی الخطاب گفت کنتو مع علی ابن محمد علیهم السلام مع الهادی علی ابن محمد علیهم السلام في مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأتاه جماعة من أصحابه منهم أبو هاشم الجعفري وكان رجلا بليغا وكانت له منزلة عظيمة عنده. میفرماید که من خدمت امام هادی علیه السلام بودم در مسجد مدینه منوره که یک جماعتی از شیعیان آمدن مشرف شدن. در بین اونها ابو هاشم جعفری بود که بارها ذکر ابو هاشم جعفری از خواص اصحاب امام جواد علیه السلام امام هادی علیه السلام آمده که عموی امام هادی علیه السلام و امام جواد علیه السلام بودن و خیلی مرد وارسته و خیلی مرد شایسته. خدمت شما به عرض برسانم، ببخشید. ثم دخل المسجد جماعة من الصوفية وجلسوا في جانب مستديرا وأخذوا بالتحليل. در این هنگام بود که جماعت از صوفیه وارد مسجد شدن و حلقه تشکیل دادن، دور هم نشستند و شروع کردن به لا اله الا الله گفتن. فقال امام هادی علیه السلام فرمودن لا تلتفتوا بهؤلاء الخداعین. امام هادی علیه السلام فرمودن که التفات نکنید، توجه نکنید به این عده فریبکاران. فانهم خلفاء الشیاطین و مخربو قواعد الدین. اینها جانشینان شیاطین هستند و اینها خراب کنندگان قواعد و قوانین دین هستند. یتزهدون لراحت الاجسام. زهد اینها از برای خدا نیست، زهد اینها از برای ریا هست. اینها زهد می‌ورزند در دنیا از برای اینکه به راحتی برسن، مردم ببینن که اینا زاهدند، مردم به اینها علاقه پیدا بکنن، به منویات دنیویشان برسن. و یتجهدون لصید الانعام. و اینها شب بیداری میکشند نه از برای خدا، از برای شکار نمودن مردم، شکار نمودن شکارها، از برای اینکه مردم را به خود جلب بکنند. یتجوعون عمرا حتی یدبخوا للایکاف حمرا. اینها عمرها گرسنگی میکشند تا اینکه چیکار بکنن؟ یدبخوا للایکاف حمرا. داخه رام کردن را ظاهرا میگویند، داخه رام کردن و تابع ساختن را میگویند. لکی یدیخو، تا این که رام بسازن، خرزن حمارهایی را از برای ایکاف. ایکاف از برای بستن خر را ایکاف میگویند در زبان عربی. بستن خر را که آدم خر را مثلا پالان بزند ببندد، او را میگویند ایکاف. اینها یتجوعون عمرا، اینها عمری گرسنگی میکشن، یعنی ترک دنیا میکنن از برای دنیا.
یتجوعون عمرا، یک عمری را به گرسنگی میگذارند، ریاضت میکشند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه حتی یدیخو، تا اینکه چه کار بکنن؟ تابع بسازند. للایکاف حمرا، از برای خرساختن، پالان زدن عده‌ای از خرها را. لا یهللون الا لغرور الناس، اینها تحلیل نمیگویند، لا اله الا الله نمیگویند مگر از برای فریب دادن مردم. ولا یقللون الغذاء الا لملع العساس و اختلاس قلب الدفناس. بله. و کم نمیخورن غذا را، کم خوری در غذا میکنن. لملع العساس، بله اساس چیه اینجا؟ مرحوم خدمت شما به عرض برسانم که صاحب وسائل شیخ حر عاملی در کتاب رساله 12 اون را توضیح داده. بله، الاقداح العظام، بله اساس واحدش عس هست، بله قدح عظیم، دیگ بزرگ را میگوین. خب ولا یقللون الغذاء، کم خوری را به خاطر چی صوفیه چرا کم غذا میخورن؟ الا لملع العساس، مثل کتاب. به خاطر اینا غذا کم نمیخورن مگر به خاطر اینکه دیگه های بزرگشان را پر بکنند. و اختلاس قلب الدفناس، و به خاطر اینکه اختلاس بکنن، گمراه بسازن قلب دفناس را. دفناس دوستان عزیز ایشان گفته اینجا احمق دنی، بله احمق، انسان احمق پست. بله اینها غذا کم میخورن به خاطر چی؟ به خاطر اینکه دیگهای بزرگ را پر بکنن و قلوب انسانهای احمق را به خود مایل بکنند. یکلمون الناس باملائهم فی الحب و یطرحونهم باذلالهم فی الجب، اینها با مردم با نرمی و محبت صحبت میکنند و بعد اونها را به خاطر اینکه اینها قومی هستند ذلیل، اونها را به چاه میاندازند. صوفیه ظاهر کلماتشان خوب، محبت آمیز، نرم، اما مردم را به چاه میاندازند. اورادهم الرقص و التصدیه، اوراد اینها ورد میگویند. صوفیه ورد میگویند، صوفیه قم هم ورد میگویند. بله میگه یک ورد و شما میدهد، میگه برو سجده یونسیه بکن، برو فلان کار را بکن. اینها و شما ذکری میداد که این ذکر را به این عدد خاص برو در فلان جا انجام بده. بله اوراد اینها رقص است و تصدیه این شکار کردن. و اذکارهم الترنم و تغنیه، و اذکار اینها ترنم هست، آواز سرایی هست و غنا. فلا یتبعهم الا السفهاء، پس اینها را پیروی نمی کند مگر انسانهای احمق، انسانهای نادان. ولا یعتقدهم الا الحمقا، و به اینها اعتقاد پیدا نمی کند مگر انسانهای احمق. فمن ذهب الى زیارت احد منهم حیا او میتا فکأنما ذهب الى زیارت الشیطان، هر کسی که به زیارت یکی از اینها، چه حی چه میت برود، چه زنده چه مرده، گویا این که به زیارت شیطان رفته. حالا بعضی مردم قبور صوفیه را زیارت می کنند. بله. و عبادت الاوثان، مانند اینه که به عبادت بتها رفته. و من اعان احدا منهم فکأنما اعان یزید و معاویه و ابا سفیان، و هر کسی که یکی از این صوفیه را کمک بکند گویا این که کمک کرده یزید و معاویه و ابو سفیان را. یکی از شیعیان اونجا بود و گفت و این کان معترفا بحقوقکم، عرض کرد خدمت امام هادی علیه السلام که مولایم چی میفرمایید که اگر آن شیعه معترف به حقوق آن صوفی، معترف به حقوق شما باشد، صوفی شیعی باشد، او هم همچنین حکمش امام علیه السلام اینچنین فرمود. قال فنظر الیه علیه السلام شبه المغضب و قال دع ذا عنک، امام علیه السلام با شبیه غضب به او نگاه کردن و فرمودن این حرف را ول کن. من اعترف بحقوقنا لم يذهب في عقوقنا،
هر کسی که اعتراف به حقوق ما بکند پیشه نمی کند حقوق ما را. حقوق یعنی آزار و اذیت ما را. اما تدری انهم اخص طوائف الصوفیه، تو نمیدانی که اینها هستند از پسترین طوائف صوفیه. یعنی صوفیه طوائف زیادی دارد، بعضی از این طوائف صوفیه پست و بعضی هم پست دارد. این جماعت یا اونهایی که از شیعیان ما میگویند به حق ما معترف هستند و در عین حال پیروی از تصوف می نمایند، اینها پسترین طوائف صوفیه هستند. و صوفیه کلهم من مخالفینا، و صوفیه همگی آنها مخالف ما هستند. و طریقتهم مغایرة لطریقتنا، و طریقه صوفیه مغایر و بله مختلف هست از طریقه ما. و اینهم الا نصارا و مجوس هذه الامه، صوفیه همگیشان مخالف ما هستند و طریق اونها با طریق ما فرق میکنه و اونها نیستن مگر نصارا و مجوس این امت. اولئک الذین یجهدون فی اطفاء نور الله والله یتم نوره ولو کره الکافرون. صوفیه سعی میکنند که نور خدا را خاموش بکنند و خدا نورش را تمام میگرداند ولو کافران این نور خدا را قبول نداشته باشند. بینندگان محترم، صوفیه صریحاً مورد لعن و مورد مذمت ائمه علیهم السلام در احادیث قرار گرفته. لذا به خاطر این هست که جماعت صوفیه وقتی که وارد شیعه شدند اونجا خودشان را به عنوان صوفی ظاهر نمی کنند و از این کلمه استفاده نمی کنند و کلمه عارف و عرفان را به کار می برند، در حالی که ابن عربی خودش را کلمه عارف و صوفی را یکسان برای خودش به کار می برد، بلکه کلمه صوفی را بیشتر به کار می برد تا کلمه عارف را. و بزرگان جماعت عرفای قوم، اونهایی که اینها به آثار او اقتدا دارند و آثار او را به دید عظمت میبینند، مانند ملا عبدالرحمن جامی، مانند شبستری صاحب گلشن راز، مانند ابو سعید ابوالخیر، مانند عطار نیسابوری و غیر اینها، عزیز الدین نصفی، همه اینها خودشان را صوفیه می نمایند. اما جماعت صوفیه قم و تهران، این جماعت که با لباس علماء شیعه در بین مردم ظاهر شده اند و در حوزه های شیعه از سفره امام زمان علیه السلام و نمک امام زمان علیه السلام تغذی می کنند و از طریق دشمنان آنان پیروی می کنند، در عین حال بینندگان محترم اینها خودشان را صوفی نمی نمایند و با کمال بیش وقاحت و بیشرمی و عوام فریبی این چنین وانمود میکنن که گویا عرفان و تصوف دو چیز هست. خب برید ببینید کتب ابن عربی را، کتب عزیز الدین نصفی را، کتب ملا عبدالرحمن جامی را، کتب بزرگان این جماعت را که همه اونها که پیش تازان اینها هستند و پیش کسوتان اونها هستند، اونها خودشان را صوفی می نامند. این به خاطر چیست بینندگان عزیز؟ به خاطر این که مردم متوجه نشوند که به خاطر اینکه صوفیه مورد لعنت واقع شدند، لذا اینها خودشان را عارف می نمایند، گویا اینکه اسمشان را عوض کردند این اصل حقیقت اینها را عوض می کند.